سلام به همگی، به یه ویدیو دیگه خوش اومدید. تا حالا شده با فعل آلمانی هولن و پیشوندهای عجیب و غریبش حسابی گیج بشید؟ خب امروز قراره یک بار برای همیشه این فعل فوق‌العاده کاربردی رو با هم رمزگشایی کنیم. میخوایم ببینیم چطور پیشوندهای ساده‌ای مثل آب، آوس و ویدا میتونن معنی این فعل رو کاملا زیر و رو کنن. خب اینم از نقشه راه امروزمون. اول با ابهولن شروع می‌کنیم، بعد میریم سراغ آوسهولن و زیشرهولن. قسمت هیجان انگیز ماجرا یعنی تفاوت بین دو تا فعل ویداهولن رو با هم بررسی می‌کنیم و در آخر هم همه چیز رو توی یک خلاصه کاربردی و توپ جمع‌بندی می‌کنیم. پس بزن بریم. ببینید همه ما فعل ساده هولن به معنی آوردن یا گرفتن رو بلدیم. اما جادوی واقعی و البته کمی سردرگمی از جایی شروع میشه که این پیشوندها وارد بازی میشن. پس بیایید معطل نکنیم و با اولین مورد شروع کنیم. خب بریم سراغ اولین فعلمون ابهولن. این فعل هم یک معنی تحت لفظی خیلی رایج داره و هم یک معنی مجازی که دونستنش واقعا کاربردیه. خب رایج ترین و ساده ترین معنی ابهولن اینه که شما به صورت فیزیکی به یه جایی برید تا یه نفر یا یه چیزی رو بردارید و با خودتون بیاریدش. خیلی ساده است. همونطور که میبینید این فعل برای موقعیت‌های خیلی روزمره عالیه. مثلا وقتی میخواید دوستتون رو از ایستگاه قطار بیارید یا دنبال فرزندتون برید مدرسه یا حتی بسته‌ای که سفارش دادید یا دوچرخه‌ای که تعمیر شده رو تحویل بگیرید. اما صبر کنید، ابهولن یک معنی مجازی خیلی جالب هم داره. مخصوصا وقتی پای صحبت کردن با مخاطب مثلا توی یک کلاس درس یا یه سخنرانی در میون باشه. توی این حالت ابهولن یعنی اینکه مخاطبت رو از همون سطح دانشی که داره با خودت همراه کنی، یعنی بحث رو یه جوری شروع کنی که همه بفهمن، کسی عقب نمونه و از همون اول 6 دنگ حواسش با شما باشه. یه جورایی یعنی جلب کردن توجه مخاطب از نقطه شروع. بریم سراغ فعل بعدی، آوشهولن. اینم یه فعل دیگه است که معنی اصلیش یه حرکت فیزیکیه، اما معنی مجازیش شما رو به یه دنیای کاملا متفاوت میبره. خب از نظر فیزیکی آوسهولن دقیقاً همون حرکت خیز برداشتن خودمونه. فکر کنید میخواید یه توپ رو محکم پرتاب کنید یا با یه چوب به چیزی ضربه بزنید. اون حرکتی که دستتون رو به سمت عقب میبرید تا نیرو جمع کنید دقیقاً همون آوسهولن هست. مثلا به یه بوکسور فکر کنید که برای زدن یه مشت سنگین دستش رو حسابی عقب میبره، یا یه بازیکن بیسبال که چوبش رو برای یه ضربه محکم تاب میده. اون حرکت قدرتمند و آماده سازی همون آوسهولن هست. خب حالا معنی مجازیش چیه؟ وقتی یه نفر موقع حرف زدن آوشولت میکنه یعنی داستان رو از اولش تعریف میکنه. به جای اینکه مستقیم بره سر اصل مطلب کلی مقدمه چینی میکنه و با جزئیات خیلی زیاد حرف میزنه. البته این کار میتونه برای دادن یه پیش زمینه و درک بهتر موضوع مفید باشه، اما خب گاهی هم میتونه یکم طولانی و خسته کننده به نظر برسه، انگار که طرف خیلی طولش نیده تا به اصل حرفش برسه. خیلی خوب، از حرکت و مقدمه چینی بگذریم و به یکم آرامش و بهبودی برسیم. فعل بعدی ما یه فعل انعکاسیه، زیشرهولن. این فعل همه چیزش در مورد ریکاوری و تجدید قواست. زیشرهولن یعنی بعد از یه دوره پر استرس استراحت کردن و دوباره انرژی گرفتن، یا مثلا بعد از یه بیماری دوباره سالم و سرحال شدن، انگار که دارید باتریاتون رو دوباره شارژ میکنید. نکته جالبش اینه که این فعل هم برای بهبودی شخصی مثلا ریکاوری بعد از آنفلانزا یا یه دوره سخت کاری استفاده میشه و هم توی مقیاس‌های بزرگتر، مثلا وقتی که اقتصاد یک کشور از بحران خارج میشه. و حالا میرسیم به چالش برانگیزترین بخش داستان امروزمون. آماده اید؟ 2 تا فعل داریم که ظاهرشون دقیقاً یکیه اما معنیشون زمین تا آسمون فرق داره. ویدهولن و ویداهولن. خب نسخه اول ویدهولن یه فعل جدا نشدنیه و معنیش خیلی سرراسته. تکرار کردن، مثلا تکرار کردن یه امتحان، تکرار کردن یه جمله یا حتی تکرار شدن خود تاریخ. خب راز حل این معما کجاست؟ توی استرس کلمه. خوب گوش کنید. وقتی میگیم ویداهولن با استرس روی هو یعنی تکرار کردن و فعل جدا نشدنیه. اما وقتی میگیم ویداهولن با استرس روی وی یعنی پس گرفتن و این یکی یه فعل جدا شدنیه. این تفاوت کوچیک همه چیز رو عوض میکنه.
پس فعل جدا شدنی ویدرهولن یعنی چیزی رو پس گرفتن. یه مترادف خیلی رایج و کمی رسمی‌تر هم براش داریم که زوروکهولن هست. جالبه بدونید زوروکهولن یه معنی خاص دیگه هم داره که اونم احیا کردن یا به زندگی برگردوندن کسیه. خب نفس عمیق بکشید، مطالب زیادی رو با هم بررسی کردیم. حالا بیایید همه اینها رو توی یک اسلاید خلاصه و واضح جمع‌بندی کنیم که بتونید برای مرور کردن ازش استفاده کنید و همیشه دم دستتون باشه. اینم از خلاصه نهایی و تقلبنامه شما. این جدول رو به عنوان یه راهنمای سریع و کاربردی همیشه به خاطر داشته باشید. اینجا میتونید نوع هر فعل، یعنی جدا شدنی هست یا نه، و معنی‌های اصلیش رو یه جا کنار هم ببینید تا تفاوتاشون دیگه هیچ وقت یادتون نره. اگه این ویدیو براتون مفید بود و چیزی به دانش آلمانیتون اضافه کرد، لطفاً با لایک کردن ویدیو به ما انرژی بدید و حتماً کانال رو سابسکرایب کنید تا تحلیل‌های بعدی ما در مورد فعل‌های چالش برانگیز آلمانی رو از دست ندید. و حالا یه سوال از شما دارم. کدوم فعل آلمانی با پیشونداش شما رو بیشتر از همه به چالش میکشه؟ توی قسمت نظرات برامون بنویسید، شاید همون فعل موضوع تحلیل بعدی ما باشه. منتظر نظراتتون هستم.